سلام. بیا. اینجا همین مستوکا پهنه. یا خورما دی هستهشون نیتوه یعنی اول این تو بعد زمستون جون کنی یا نه؟ یا همه گرما شروع کنی جون کنی؟ گرما خود زمستان اصلا گرما خود گرما بود راش ما رسید بنی ما الان در ابتدای ورودی رشته کوه بشاگرد هستیم. رشته کوه بشاگرد که از شمال بندرعباس یعنی شمال شرق بندرعباس منطقه شمیل شروع میشه، میاد قسمت هایی از میناب یعنی از جنوب و شرق میناب رد میشه و میاد خود وارد منطقه بشاگرد میشه و قسمتی از استان کرمان رو در بر میگیره و اینجا جایی است که حالا بشاگرد مرکزی میتونیم در اصطلاح بگیم که غرب اون مربوط به استان هرمزگان هست و سواحلش اونور دریای مکران و یا دریای عمان هست، این ورش مناطق جاز موریان و رودبار زمین هست. و این منطقه هم که ما حالا در نظر گرفتیم میخوایم هم بریم منطقه مارز هست. به لحاظ فرهنگی، به لحاظ زبانی مناطق بشاگرد، بشکرد و مارز هنوز میتونیم بگیم که دست نخورده است. یعنی اون ساختار زبانیشون، ساختار فرهنگیشون، فولکلورشون خیلی تحت تاثیر دنیای امروز و تکنولوژی قرار نگرفت. پس بریم از نزدیک ببینیم. بریم. سلام بچه. اسم کوچک شما یادم میاد. بچه سلام. خوبین؟ چیکار میکنین؟ ها؟ مدرسه بودین؟ تموم شد؟ شما اسم چیه؟ زهر علی نیلوفر فاطمه امیر سعیده. آفرین سعیده. تو سعیده هستی؟ بیا اینجا ببینم. بیا یه شعر بخون. بفهم. سلام. سلام. یالا. بیا. سلام. یالا. خوبی بابا، حال شما خوبه؟ سلامتی انشالله. خسته نباشی مادر من. سلام. چی میبافین؟ حسیر میبافین. بسیار عالی. این الان چی میشه؟ سبد میشه؟ نه جای فرش. آها جای فرش میشه. بسیار عالی. اینجا کجاست ما اومدیم قربان؟ مارز. مارز. بله. مارز مربوط به کجا میشه؟ راین قلعه. راین قلعه. بله. این موتور روسیه است درسته؟ بله. قدیمیه. کبیر همین مناسبه دیگه. بعد همه کارش ماشاءالله خودتون انجام میدین دیگه. بله. باری باز کردین و بافتین دیگه وارد شدید دیگه.
استادش اینه. استاد همچین سکوت کرده که انگار قشنگ مشغول آره موتورین حرف نمیزنه. خب بفرما در خدمت هستم. سلامت لطفا. نه تو اسمت چیه؟ امیر؟ گپ زمین. آفرین بچه خوب، بسیار عالی. درود بر شما. شمس خاتون. شمس خاتون خوبی؟ سلامت انشالله. این آقا حالش بهتر شد؟ این دوره که کرونا بود یه خود سرما خورده بود. اینجا همه مستوکا پهنه. آره همه جا. داری بازش میکنی؟ این الان یه گل، یه دسته گل کامله. آره؟ کدوم؟ درخچه دازه. تو این دره‌ای که الان داریم میریم، در حاشیه این دره درخچه داز است. درخچه داز یکی از معروفترین و میتونیم بگیم حتی مقدسترین درخچه های این منطقه هم میتونه باشه. تمام فراورده های حصیری این منطقه کاملا از این درخت درست میشه. یعنی هم حصیر، هم اون ریسمان، هم صنایع دستی، هم صنایع تبدیلی، همه از این درخچه داز درست میشه. و این درخچه رو میتونیم بگیم که درآمد بیش از 50% مردم این منطقه مارس تا قسمت‌های از رمش که در این خطه‌های کوهستانی و حتی دشت‌ها زندگی میکنن از این درخچه هست. بسیار عالی. بریم ببینیم. این درخچه داز هست. کدوم؟ همین درخچه. این درخچه. بعد این 0 تا 100 اون سبد همه رو همین 0 تا 100 اون سبد که نه، 0 تا 100 تمام صنایع حصیری رو همین درخت تشکیل میده. این درخچه داز هست. چون این درخچه یعنی برگش، ساقش و ریشش اینا خودشون برای خود اسم دارن و وقتی که اینو میبرن خوش میکنن که دوره به دوره تغییر کاربری میده، اصطلاح داره، اسم داره و بیش از 200 اصطلاح تو زمینه صنایع حصیری سنتی فقط در مورد تبدیل برگه های همین درخچه داز هست. و یک نکته که هم بگیم، این درخچه ها هر قسمتیشون مالکیت اونها برای هر آبادی مشخص. یعنی این قسمت مالکیتش مربوط به این آبادیه و حتی این قسمتش مربوط به این خانواده است و اون قسمتش مربوط به اون خانواده است. یعنی طبیعت داره اینو میده ولی خب مشخصه. طبیعت داره میده، مالکیتش برای ساکنای و همسایه اون مشخص. از قدیم الایام بوده، هنوز هم.
بگو سلام. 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 بگو مادر من. سلام که توی خورم نونو به نونو به یا که تلفن نه نونو به الحمدلله سلامت خوبی یه چه دست یاد رفتی. خب خواهر من گفتی این چیه؟ یا مستک بنه ایرا جان. بله بیا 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 شما بگو. یا مشتوک این خرمای با ترکیب رازیانه و بعد دارچین و زنجبیل و بعد بسته بندی میکنم. بسته بندی. بله بسیار یا خرمای بی هسته شو نیتوی خرمای خوب با رازیانه پویتیانه دستگاه جون شکنی بعدا درست شکنی با دست دیگه نهنیشون روی صرفه یا چیزی. این بعد چجوری مصرف میشه، چجوری خورده میشه، یعنی باز میشه دوباره باز میشه. ما یون شد دیگه یون دو گرهناش دوش میکنه میزنی رو سنگ رو سنگ شد زنی خورده به پیتو کنه بخوره. آره اشکال نداره درسته. من نمیدونم الان خوردنیه؟ ها برای خوردنیه. چجوری باز میشه؟ یعنی یه خواهد بکن یکی انا آونا آقا دیتی برتو بر پهنه کن ورا چه کن بکته بیاری رو مازو یه بشقابی باید چاکوی من توضیح کلی بدم. بله بفهم. خرما در کل از اوایل فروردین که گرده بهش میزنن از تیر به بعد میرسه، یعنی بین 4 تا 5 ماه به طور متوسط همه خرماهای منطقه میرسه. ولی منطقه مارز چون هواش معتدل هست و آبش هم شیرین هست، مناطق کوهستانی هست، از فروردین که گرده بهش میزنن خرماش توی مهر میرسه، یعنی بیش از 7 ماه طول میکشه تا این خرما برسه. به این لحاظ کیفیت، طعم و مزه این خرما بخشید. بله. کیفیت، طعم، مزه خرمای مارز نسبت به جای دیگه خیلی بهتر و مرغوب‌تره، چون تقریبا 7 ماه طول میکشه تا این خرما برسه. قیمت این خرما 2 برابر قیمت خرمایی است که توی حالا مناطق دشت ها و جاهای دیگه هست. و این خرما رو هستش میگیرن با بابونه با داریهای گیاهی اینجا اینو کاملا مخلوط میکنن. بله. و با خود اون برگهای درخچه داز اینو بسته بندی میکنن. مردم این مناطق بیشتر این خرما رو میشناسن. الان هم داره تو کل ایران تبدیل به یک برند میشه و سوغات محلی این منطقه هم هست. بسیار عالی. این الان یه دونه مثلا برای یک نفر مثلا چقدر غذاییت داره؟ یه وعده غذایی یه نفر کامل جواب میده. خب اینو یه دونهشو باز کن. نه با چاکو یا بیاره چاکو به چاکو نه آیه کم تو ظاهری خوب نه نگه چون چکار باز نکن. یه چیه یه خورما مرده اصلا ادونم برای ظاهری برای فیلم خیلی خوب نه. تو یکم ظاهری بشن بنزه موز و کوچکر در ابعاد مختلف هست. یه چاقو میتونه ببخشید. این الان در واقع یعنی خرمای عادی هم این فراوری شده یعنی؟ بله. یکی همونگیری بخوریم. بسیار عالی. بعد بهش چی میزنن؟ به خرمای چی میزنن؟ چیزای هل هم میزنن. آره. هل و رازیانه و یه طوری بازی کنید که یه تیکش رو من بده.
ولی که یه بخوری ولی خب بعد قیمتی چجوریه آقای؟ اینا دونه ایه. دونه چند؟ دونه 12 اینجا 12 تومنه ولی همین توی شهرها 20 تومن هست و جایی 30 تومن هم هست. آقا جعفر کجا میریم الان؟ میریم روستای کمزرد رانقله. یه روستای دیگه مربوط چسبیده به همین رانقله. مربوط به همین دهستان مارز میشه. بله. که مسیر کجا نزدیکیاتونه. ما الان کف رودخونه رودخونه مارز هستیم. وسط رودخونه یه جایی که آب هست. اینجا یه چاه زدن و بالاش یک حصار درست کرده. خب بعد چاه آب چجوریه داستانش گفتین؟ یک چاه کنار این رودخونه جایی که آب هست زدن. بله. و یه دیوارچینی دوبرش درست کردن یک روز و هر 3 تا 4 تا خانواری که به هم نسبت نزدیک دارن یه شناور اومدن اینجا گذاشتن. از اینجا آب پمپای میشه میره بالای اون تپه. آب شرب و آب کشاورزی برای باغچه هر 3 4 خانوار رو تامین میکنه. آب شرب روستا هم هست. متاسفانه به دلیل خشکسالی آب چاه یکم پایین‌تره. بله. هر روز جواب نمیده. مجبورن از این کمکی چای کمکی که هست استفاده کنن. این خشکسالی اذیت کرده آقا جعفر. خیلی اذیت کرده چون معمولا اینجا کوهستانی چاه اینجا سطحی آبش بارندگی باشه که آب دارن چاه نداشته باشه که مردم حیران و بله سرگرم بیادی. خب بریم ببینیم اون سیر کاشتنو. خسته نباشی.
خدا قوت. سیر میکاری؟ آره. اینجا مزرعه سیرکاریه. سیر پیاز. چی میکارید اینجا؟ سیر و پیاز. سیر و پیاز. الان دارید علف‌های هرزشو در میارید ها؟ خوبه؟ آبی وضع آب چطوره اینجا؟ آب اصلا نیستش، وضعش خرابه. میریم اونجا چشمه آبی که میاد اینجا یه سیر بنفش ارگانیک. چه بکنم شکرم همه بنده خدا. اگه فارسی مگم شغل همه پس چه بکنیم؟ هلا با هلا سلام فرمانده سید علی یا علی آقا موسی چیکار میکنی؟ کود میبرم. کود میبری برای زمین سیر. زمینای سیر. بچه همینجایی؟ آره. چند سالته آقا موسی؟ 23 سال. 23 سال. آره. بعد درس میخونی یا نمیخونی موسی؟ نه. چرا نمیخونی؟ درس خواهد نشد دیگه ها؟ نشد. کار کشاورزی میکنی، کمک میکنی؟ کمک پدر مادرم. آفرین. باز خدا خیرت بده که به پدر مادرت کمک میکنی. بعد دوست داری که چه چیزی دوست داری چه اتفاقی بیفته تو خوشت بیاد؟ هیچی؟ هیچ. چرا هیچ؟ یار بود. چه چیزی باشه؟ همیشه خوشم میاد بارون بیاد. بارون بیاد. یعنی تو بارون بیاد دلت خوشه؟ آره. به خاطر کشاورزی؟ به خاطر کشاورزی، به خاطر خانواده‌مون دار. آفرین. دوست داشتی چی کاره میشدی؟ دوست دارم همه کار باشم. همه کاره باشی؟ همه کاره باشی یعنی چی؟ یعنی دوست داشتی به همه کمک کنی؟ آره. خودت اگه مثلا بهت میگفتن یه شغلی رو انتخاب کن چه شغلی انتخاب میکردی؟ شغلم یه چی بگم والا کشاورزی و مهندسی و آفرین. مهندسی چی دوست داشتی؟ کشاورزی که انجام داری میدی فرقی نمیکنه همونم دیگه. بسیار عالی. دستت در نکنه.
چی میکاری آیا؟ سیر تنباک. آها. سیر تنباک و همین ها دیگه، چیزی دیگه اینجا نمیشه. نخلم هست، این نخلا که نخلا چیزی در میاد یا نه؟ بله. آب نداره. آب نداره. ها. بعد اینجا آب جمع میکنی با موتور؟ ها، با سر قبلا آب پی کانال میرفت، حالا که آب کمه دیگه با موتور روشن کنی، با موتور سیرکم آب کنی. سلام. خسته نباشی. خوبی بابا؟ خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ چه خبر؟ سلامت. چیکار میکنی؟ چوب درست میکنی؟ شپر درست میکنی؟ شپر درست میکنی. بسیار عالی. اینجا روستای کرچکونه. روستای؟ کرچکون از توابع دهستان مارز. خب الان چیکار میکنی شما؟ ما الان داریم کپرهای سنتی داریم درست میکنیم. خب بریم یکم ببینیم چجوری درست میکنن. بله بفهم. الان جدیداً دیواراشون با بلوک درست میکنن. بعد چوبی که از درخت خرما به دست میاد. بعد این پیش بهش میگن پیش داز. تو همین منطقه مارز هست. یعنی بوته داز. آره. و قبلا به جای این سیم که روشونن قبلا با همین دیگه درست میکردن به نام چیلوک. مثل اون طرف اگه به سمت او بگیری او توپه. ولی جدی هم این میزنن که به خاطر مقاومتش بیشتر. قبلا که اگه سیمان نبود چی درست میکردن این پایینشو؟ این پایینشو کلا از پایین با چوب درست میشه. از پایین با چوب. آره. آره. میریم اونو میگیریم قشنگ. کلا بعد این از نظر محکمی و از نظر میره یه دور برای 30 سال جواب میده. 30 سال جواب. آره. ولی فقط این پیشایی که روشه باید هر 5-6 سال یه بار عوض بشه. عوض بشه. خاطر که آفتاب میخوره. آفتاب میخوره، رنگش سیاه میشه، خراب میشه، یه خورده بارندگی و این چیزا هم تاثیر داره مثلا رو خرابیشون. روستای کرچکان از توابع دهستان مارز، تعداد 30 خانوار بالغ بر 137 نفر. شغل مردم روستا بیشتر کشاورزی و تا حدودی هم دامداری هستش. جوانای روستا که به دلیل اشتغال مهاجرت کردن شهرستان یا استانهای همجوار، بعد روستا به خاطر بنبست بودن شرایط کوهستانی واقعا زندگی خیلی سخت شده. ولی شرایط گردشگریش خیلی عالیه، جای سرسد داره، بعد طبیعت گردی بکر، بعد رسم و رسومات خاص خودش داره. بحث گردشگری بشه خود اهالی روستا استقبال میکنن 100%.
بسیار عالی. اینجا اقامتگاه بومگردی چیزی نداره؟ نه متاسفانه نداره. مردم روستا مهمان نواز، خونگرم، از هر نظرش بگی سطح فرهنگشون هم عالی. این خونه کفری هنوز حفظ شده، جالبه برای من. یعنی زندگی میکنن هنوز داخله؟ بله معمولا زمستونا به خاطر اون شومینه و آتشی که وسط کپر درست میکنن داخل اتاق نمیشه. زمستونا لذت میبره از صدای چرچر بارون و چیزا. زمستونا لذتش بیشتر داخل کپر. بسیار عالی، بسیار عالی. ما خونه که یه خونه مدرسه حاج محمد